ایها الناس، جهان جای تن آسانی نیست. مرد دانا به جهان داشتن ارزانی نیست. خفتگان را چه خبر زمزمه مرغ سحر؟ حیوان را خبر از عالم انسانی نیست. داروی تربیت از پیر طریقت بستان، کآدمی را بتر از علت نادانی نیست. روی اگر چند پری چهره و زیبا باشد، نتوان دید در آیینه که نورانی نیست. شب مردان خدا روز جهان افروز است، روشنان را به حقیقت شب ظلمانی نیست. پنجه دیو به بازوی ریاضت بشکن، کین به سرپنجگی ظاهر جسمانی نیست. طاعت آن نیست که بر خاک نهی پیشانی، صدق پیش آر که اخلاص به پیشانی نیست. حذر از پیروی نفس که در راه خدای، مردم افکنتر از این غول بیابانی نیست. عالم و عابد و صوفی همه طفلان رهند، مرد اگر هست به جز عارف ربانی نیست. با تو ترسم نکند شاهد روحانی روی، که التماس تو به جز راحت نفسانی نیست. خانه پر گندم و یک جو نفرستاده به گور، برگ مرگت چو غم برگ زمستانی نیست. ببری مال مسلمان و چو مالت ببرند، بانگ و فریاد برآری که مسلمانی نیست. آخری نیست تمنای سر و سامان را، سر و سامانی به از بی سر و سامانی نیست. آن کس از دزد بترسد که متاعی دارد، عارفان جمع بکردند و پریشانی نیست. وان که را خیمه به صحرای فراغت زده اند، گر جهان زلزله گیرد غم ویرانی نیست. یک نصیحت ز سر صدق جهانی ارزد، مشنو ار در سخنم فایده دو جهانی نیست. حاصل عمر تلف کرده و ایام به لغو گذرانیده، به جز حیف و پشیمانی نیست. سعدیا گرچه سخندان و مصالح گویی، به عمل کار برآید به سخندانی نیست. تا به خرمن برسد کشت امیدی که تو راست، چاره کار به جز دیده بارانی نیست. گر گدایی کنی از درگه او کن باری، که گدایان درش را سر سلطانی نیست. یارب از نیست به هست آمده صنع توییم، یارب از نیست به هست آمده صنع توییم. وانچه هست از نظر علم تو پنهانی نیست. گر برانی و گرم بنده مخلص خوانی، روی نومیدیم از حضرت سلطانی نیست. ناامید از در لطف تو کجا شاید رفت، تو ببخشای که درگاه تو را ثانی نیست. دست حسرت گزی ار یک درمت فوت شود، هیچت از عمر تلف کرده پشیمانی نیست.